دکتر سمیرا کرباسیون، متخصص پوست، مو و زیبایی هستم. من سال 1368 وارد دانشگاه علوم پزشکی اصفهان رشته پزشکی شدم و دکترای عمومیم رو در سال 1374 گرفتم. مدرک تخصصی پوست، مو و زیباییم رو در سال 1383 دریافت کردم. مبحثی که امروز من میخوام با شما صحبت بکنم آکنه هست که خب توی عوام به جوش بیشتر معروف هست یا غرور جوانی. آکنه انواع مختلفی داره و علتهای مختلفی هم داره. قبلا هر کس جوش میزد میگفتن که خب یک غرور جوانیه، زمانش میگذره، خوب میشه و درمان نمیکردن. من امروز میخوام در مورد اهمیت درمان آکنه و اهمیت تشخیص علتش صحبت بکنم. تا زمانی که نوع آکنه و علت اون مشخص نشه، اقدام برای درمانش موفقیت‌آمیز نخواهد بود. بنابراین توصیه‌ام اینه که به علت اینکه آکنه میتونه اسکار بذاره و جای جوش که همون اسکار بهش میگن تا آخر عمر میتونه همراه مریض باشه، حتما اقدام به درمان بکنید، ولی درمانش یک درمان کاملا تخصصیه. این تا زمانی که شما علت رو مشخص نکردین چیه، بر اساس نوع آکنه، بر اساس تشخیصش، بر اساس سن بیمار، نمیتونین درمانی که برای دیگران تجویز شده شما هم استفاده بکنید و انتظار داشته باشین که به نتیجه خوبی برسید. از زمان کودکی، یعنی الان دیگه از زمان حتی 7 سالگی ممکنه که بچه‌ها شروع بکنن به آکنه زدن. حتی نوعی از آکنه هست که در نوزادی ایجاد میشه و حتی میتونه اسکار هم بذاره. یعنی پس آکنه یک بیماریه که از نوزادی ممکنه شروع بشه که خب تشخیص افتراقی داره با بسیاری از بیماری‌های دیگه که باز اونم یه متخصص میتونه تشخیص بده که این آکنه است یا بیماری‌های دیگه نوزاده که خیلی شبیه به آکنه هستن. تا زمان 60-65 سالگی حتی ما ممکنه که آکنه داشته باشیم. و اینکه غرور جوانی دیگه الان مطرح نیست و به عنوان یک بیماری التهابی و شاید بشه گفت خود ایمنی شناخته میشه. میخوام به صورت خیلی ساده بیان بکنم. آکنه در واقع یک التهابیه که در یک پوست چرب ایجاد میشه و چندین عامل در ایجادش نقش دارن که یکی از عواملش پوست چربه، یکی دیگه از عواملش میکروبیه به اسم پروپیون آکنه که مجموعه این دوتا میتونن با یه سری فرآیندهایی که در پوست ایجاد میشه و یه سری مکانیزم‌های التهابی که برای مبارزه با این میکروب میاد و یه سری واکنش‌هایی که ایجاد میشه، ضایعات آکنه که انواع مختلف داره، بعضی به صورت سرچرکی و سفید، بعضی به صورت زیرپوستی و کومدون، بعضی به صورت کیست. بسته به اون واکنش التهابی که ایجاد میشه میتونه انواع مختلف آکنه در فرد به وجود بیاد. خب همه آکنه ها اسکار نمیذارن، همشون جاشون نمیمونه تا آخر عمر، ممکنه یه مدتی داشته باشه مریض بعدم خوب بشه بره هیچ جایی هم از خودش نذاره. ما خیلی با اون آکنه ها کاری نداریم. ولی بعضی از انواع آکنه که انواع کیستیک بهش میگن که خیلی واکنش التهابی پوست در مقابل اون عواملی که گفتم بیش از حد بوده که حالا یا به علت زمینه ارثی یا به علت عوامل استرس، هورمون، حالا عوامل مختلفی داره، اون آکنه ها حتما باید درمان بشه. پس انگیزه اصلی ما برای درمان آکنه جلوگیری از ایجاد اسکار یا جوشگاه یا جای جوشیه که برای مریض میمونه. اگر که بخوایم در مورد خود انواع آکنه صحبت بکنیم، یک نوع از آکنه ها که خب زمینه ارثی خیلی درش نقش داره، میشه گفت بیشتر بیماری خود ایمنیه، بهش میگن آکنه روزاسه. اغلب بیمار میاد با برافروختگی، قرمزی صورت و همزمان با خشکی و خارش و احساس پوست شدن پوست، آکنه ها و جوش های بدی هم بهش میزنه. این با یک آکنه معمولی خیلی فرق داره، درمانش متفاوته، چیزایی که ایجاد کنندش متفاوته، به هر حال درمانش هم فرق می‌کنه. پس این رو ما باید تشخیص بدیم کدوم آکنه است. یه آکنه‌ایه که بهش میگیم آکنه‌ای که در نوجوانی شروع میشه معمولاً، که این نوجوانی میتونه از سن مثلا 10-12 سالگی، 15 سالگی و در بعضی از بچه‌ها 7 سالگی هم حتی دیده شده. این آکنه یک آکنه معمولیه که همه میشناسیمش. خب انواع مختلف، پاپول، پوستچور، کیست، بر جوش‌های زیرپوستی که خب بر اساس اینکه کدومش غلبه داره درمانای ما فرق میکنه، از درمان‌های موضعی گرفته تا درمان‌های خوراکی، آنتی بیوتیک و در نهایت انواعی که خیلی شدیدن و کیستیکن و جا میزنن و هیچ درمانی جواب نمیدن. قرص معروف آکوتان که خب متاسفانه یا بگم خوشبختانه همه جا پیدا میشه و بعضی به صورت نابجا ازش استفاده میکنن. آکوتان حتما باید توسط متخصص و تحت نظر متخصص پوست تجویز بشه و ادامه پیدا بکنه، حتی قطعش هم باید تحت نظر باشه.
اما یه نوع آکنه دیگه داریم که مثلا مریض میگه که من تو دوره نوجوانی و جوانی هیچ جوش نمیزدم، ولی الان مثلا 40 سال 45 سال تازه داره بهم جوش میزنه. بله، اینو بهش میگن آکنه دیررس، آکنه لیت اونست آکنه، آکنه که دیر آغاز میشه. با اون آکنه ها خیلی فرقی نداره، گرچه یه سری از داروها تو اینا بیشتر تاثیر میذاره، یه سری از بررسی‌های اضافه تری باید انجام بشه که بتونیم درمان موفقی در مورد اینها داشته باشیم. پس جای نگرانی نیست، ممکنه که آکنه دیر شروع بشه. بعضی موقع‌ها این آکنه پشتش یه سری از بیماری‌های هورمونی خوابیده، مثلا بین مردم تخمدان پولیکیستیک، یکی از انواع متأسفانه الان بسیار شایع هست. مثلا توی مریضا به تنبلی تخمدان شناخته میشه، میتونه تظاهری از یک بیماری هورمونی باشه. پس اگر یه موقع این آکنه هاتون مقاوم به درمان جواب نمیده، سعی کنید که حتما باز متخصص مراجعه کنید و بیماری‌های زمینه‌ای مثل تخمدان پولیکیستیک بررسی بشه.